سلام، طاهری سفر هستم و با اخبار امروز دوشنبه 23 مارت همراه شما. جشن اساسی نوروز در شهر دوشنبه امروز برگزار شد و مراسم عیدانه در نوروزگاه پایتخت با حضور ساکنان، نمایندگان حکومت و مهمانان خارجی صورت گرفت. قرار بود جشن نوروز روز 24 مارت برگزار شود، ولی با نظرداشت احتمال بارانی شدن هوا جشن را یک روز پیش دایر کردند. санаи 24 дар ҷумҳурии ҳаво ноустувор буда борон баландии 1500 метр барф меборад ва дар баъзе ноҳияҳо шиддатнок мегирад. эҳтимолияти раъду барқ ва боридани жола дар назар дошта шудааст. محمد سعید عبیداللهов رئیس شهر دوشنبه مهمانان جشن را تبریک گفت و سپس برنامه فرهنگی نمایش داده شد که در آن تاریخ و پیدایش نوروز عجم و رسم و آیین‌های آن انعکاس یافته است. در بیرون نوروزگاه در رسته‌های مختلف انواع گوناگون غذا و حاصل دستی کاسبان تاجیکستان را به نمایش و فروش گذاشتند. برنامه اصلی نوروزی تاجیکستان را امسال روز 22 مارت در شهر خوجند و با شرکت 25000 نفر در ورزشگاه این شهر برگزار کردند. مهاجران تاجیک در روسیه و تاجیکانی مقیم این کشور نیز نوروز را جشن میگیرند. از جمله در شهر دوردستی میرنی روسیه جماعت تاجیکان و آذری‌ها و قزاق و قرغیزها همراه با نمایندگان اقلیت‌های دیگر از آسیای مرکزی روز یکشنبه در قصر فرهنگ و مدنیت شهر میرنی نوروز را تجلیل کردند. محمد رحیم گدایف رهبر اتحادیه تاجیکان مقیم میرنی در سیبیر بر رادیو آزادی گفت همه ساله تاجیکان شهر این جشن را با شکوه و شهامت تجلیل میکنند و امسال بعد از نمایش اساسی به مهمانی رحمان نباتوف یک ساکن میرنی رفتند که 36 سال باز مقیم این شهر است. روسیه در دوام 36 سال زندگی کردیم. هر سال ما همین خیل نوروزی بهار اومد را میگذرانیم. تمام خلق مسلمانی که روی جهان است ما برای روز عید مبارک نوروزی ساعت سلامتی عمر دراز تینجی و آرامی در دنیا می‌ارزیم. سلامت باشید. جشن نوروز را در دیگر گوشه‌های روسیه از جمله پایتخت این کشور شهر مسکو نیز تجلیل کردند. در شهر کابل پایتخت افغانستان صدها نفر راهپیمایی کردند و از حکومت خواستند قاتلان فرخونده را به جزا بکشند که این دختر را روز 19 مارت ازدحام با اتهام آتش زدن قرآن لط و کوب کرده کشت و سپس جسدش را آتش زدند. جسد فرخنده 27 ساله را روز پیشتر خود زنان افغان به خاک سپردند که این در جامعه محافظه‌کار افغانستان دیده نشده است. با گفته مقاмоти پلیس افغانستان فرخنده قرآن را نیز آتش نزده بود و حالا چندین نفر با اتهام قتل این دختر دستگیر شدند. این حادثه وحشت انگیز واکنش زیادی را چی در داخل و چی در خارج افغانستان برانگیخت. مقامات انتظامی تاجیکستان میگویند علیه راننده‌ای که کارمندی بازرسی دولتی اتومبیلی را روی ماشینش تقریبا 200 متر برد و از جای حادثه فرار کرد پرونده باز کردند. در ریاست بازرسی دولتی اتومبیلی دوشنبه روز 23 مارت به رادیو آزادی گفتند بعد گریختن راننده ماشین آپل از جای حادثه ناظرانی را او را دستگیر کردند. در ویدیویی که روز 20 مارت در فیسبوک نشر شد ناظری راه خود را بالای ماشین آپل انداخته و طلب میکند که راننده ماشینش را نگه دارد، ولی راننده این ناظر را چند صد متر بالای ماشینش میبرد. بعد این ناظر از ماشین پایین آمده و راننده را دشنام میدهد. ویدیوی مذکور که در نزد بینای پیشین آثارخانه ملی تاجیکستان برداشته شده است بحث زیادی را در شبکه‌های اجتماعی برانگیخت. کاربران این شبکه‌ها ناظران راه را به آن متهم می‌کنند که با رشوه‌ستانی رانندگان را به این گونه قانون شکنی‌ها وادار کردند. بنا به یک گزارش بحث برانگیز سازمان جهانی تندرستی در تاجیکستان مردم شرابخوار به حساب میانه سالانه بیشتر از 30 لیتر مشروبات استعمال می‌کردند که نسبت به کشورهای دیگر بسیار زیاد است. مثلا در روسیه افراد شرابخوار سالانه 22 لیتر وینا و آب جو و عرق و دیگر نوعی مشروبات می‌خوردند. گزارش مذکور تمایل استعمال مشروبات در کشورهای جهان را از سالهای 80 تا سال 2010 نشان می‌دهد و در آن آمار 4 سال اخیر وارد نشده است. با گفته تاجران مشروبات در تاجیکستان حالا اکثرا کلانسالان به مشروبات میل دارند. خیلی جوانازی
کم شدگن خیلی توجه ندارم به همین ماشروطه اسپیتی ها کلان سالان میشود کم کم. عین زمان بر طبق همین گزارش سازمان جهانی تندرستی مردم تاجیکستان نسبت به مردمان تمام کشورهای شوروی سابق عرق کمتر استعمال می‌کردند. بر اساس این آمار در 5 سال پیش فقط 9% اهالی تاجیکستان مشروب می‌خوردند و بیشتر از 90% اهالی از خوردن شراب حذر می‌کردند. و مقامات تندرستی تاجیکستان هنوز این آمار را شرح ندادند. اخباری از این هم بیشتر در وبسایت رادیو آزادی، در صفحه‌های ما در فیسبوک، توییتر و یوتیوب و هم زمینه مخصوص رادیو آزادی برای تلفن‌های همراه.